چو از روزی رخشنده نیمه برفت، دل هر دو جنگی ز کینه بتفت. به تدبیر یک باد دیگر ساختند، همه رای بیهوده انداختند. که چون شب شود ما شبیخون کنیم، همه دشت و هامون پر از خون کنیم. چو آمد شب و روز شد در نهان، سیاهی گرفتش سراسر جهان. دو بیدادگر لشکر آراستند، شبیخون همه بارزو خواستند. چو کار آگهان آگهی یافتند، دوان ز منوچهر بشتافتند. شنیده به پیش منوچهر شاه، بگفتند تا برنشاند سپاه. منوچهر بشنید و بگشاد گوش، سوی چاره شد مردی بسیار هوش. سپه را سراسر به کاران سپرد، کمینگاه بگزید سالار گرد. ببرد از سران نامور 30,000، دلیران و مردان خنجرگزار. کمینگاه را جای شایسته دید، سوارانش جنگی و بایسته دید. چو شب تیره شد تور با 100,000، بیامد کمربسته کارزار. شبیخون سگالیده و ساخته، سنانها به ابر اندر افراخته. چو آمد سپه دید بر جای خویش، درفش فروزنده بر پای پیش. جز از جنگ و پیکار چاره ندید، خروش از میان سپه برکشید. ز گرد سواران هوا بست میغ، چو برقی درخشنده پولاد تیغ. هوا را تو گفتی همه برفروخت، چو الماس روی زمین را بسوخت. به مغز اندرون بانگی پولاد خاست، به ابر اندرون آتش و باد خاست. برآورد شاه از کمینگاه سر، نبود تور را از دو رویه گذر. اینان را بپیچید و برگاشت روی، برآمد ز لشکر یکی های و هوی. دمان از پس اندر منوچهر شاه، رسید اندر آن نامور کینه خواه. یکی بانگ برزد به بیدادگر، که باش ای ستمگاری پرخاش خر. ببری سری بیگناهان چنین، ندانی که جوید جهان از تو کین. یکی نیزه انداخت بر پشت اوی، نگونسار شد خنجر از مشت اوی. ز زین برگرفتش به کرداری باد، بزد بر زمین داد مردی بداد. سرش را همان گه ز تن دور کرد، دد و دام را از تنش سور کرد. بیامد بر لشکرگه خویش باز، بدید آن نشانی نشیب و فراز.